سلام، حالتون چطوره؟ سارا هستم از کانال سارامون. بزن بریم سراغ بحث جذاب و خفن دوست داشتنی ارباب حلقه‌ای امروزمون. خب امروز بخوایم راجع به سارون حرف بزنیم، راجع به این که آیا چشم آتشین ارباب تاریکی سارون یه چشم واقعیه؟ اولش بذارید بریم سراغ یه تریلر خفن. صحبت از اقتباس خیلی دقیق از دنیای فانتزی تالکین یعنی سگانه ارباب حلقه‌ها میشه، یکی از بزرگترین سوالایی که ما طرفدارا تو ذهنمون با اون مواجه میشیم اینه که آیا چشم سارون واقعیه؟ طرفدارایی که کتابا رو نخوندن بیشتر با این سوال جالب روبرو میشن و توضیح اون چیزی فراتر از یه بله یا خیر ساده است. وجود سارون به عنوان آنتاگونیست اصلی سگانه ارباب حلقه‌ها برای طولانی ترین زمان منبع جبهه شر برای طرفدارا بوده. همونطور که تصویر شکل سارون رو نگفتن چجوریه، همیشه ما طرفدارا رو کنجکاو بکنه که دقیقاً چشم غول پیکر پوشیده از آتیش دقیقاً چه چیزی رو نشون میده و ثابت میکنه. پس در ادامه با من همراه باشید تا ببینیم جواب سوالمون چیه. سفر فرودو بگینز برای نابودی حلقه اگه چشم معروف سارون نبود خیلی آسان تر میشد. چشم آتشین ارباب تاریکی که بین تاج بزرگی به اسم بارادور تو بین گودالهای مردور قرار گرفته بود وحشت و بر سرزمین میانه حاکم کرد. برای درک چشم سارون باید به حقیقت و جزئیات پشت سر منشأ سارون پرداخت. طبق ویدئویی که قبلا سارون رو معرفی کردم، سارون یکی از اولین مایارها بود، والارهای کوچکتری که جاودانه بودند و ارتباط زیادی با دنیای مادی داشتند. وقتی که مورگوت اولین ارباب تاریکی به ایلوواتار خدای بلند مرتبه دنیای آردا و والار خیانت کرد به تاریکی ملحق شد. سارون هم صادقانه از فرمانده خودش پیروی کرد و اونم به مخالفت برخاست. ولی بعد از شکست مورگوت قوی ترین نیروی اون سارون کنترل اوضاع رو به دست گرفت و به رهبر تاریکی جدیدی تبدیل شد. ولی برخلاف مورگوت سارون رو تسلط بر همه موجودات متوسل شد و اول به اونا نفوذ کرد تا اونا رو فاسد کنه. به این ترتیب اون روی الفا تاثیر گذاشت تا حلقه ها رو بسازن و بعد حلقه یگانه رو مخفیانه ساخت تا همه اونا رو کنترل کنه. سارون این حلقه ها رو به الف ها، انسان ها و دورف ها هدیه داد و اونایی رو که ضعف هایی داشتن تونست فاسد کنه. اون با استفاده از توانایی های تغییر شکل خودش رو درون دشمنای خودش پنهان کرد و سرانجام تو دوران دوم
زمانی که برج باراد-دور رو ساخت، تاج و تخت خودش رو تو سرزمین موردور پایه‌گذاری کرد. حتی زمانی که سارون از اعماق تاریکی که موردور بود حکومت میکرد، ترجیح میداد که ارتش اورکا اونو به عنوان چشم یاد کنن که این همون ایده و ترسیه که تماشای اونو خبر داشتن از همه چیزو نشون بده. اورکا نماد چشم رو سپر خودشون نقش می‌بستن تا حضور رهبر خودشون رو به همه یادآور بشن و این میتونه یکی از دلایلی باشه که پیتر جکسون تصمیم گرفت وجود سارون رو تو سگانه ارباب حلقات تو قالب یه چشم سوزان نمادین به تصویر بکشه. طرفدارایی که بیشتر از افسانه تالکین میدونن به خوبی میدونن که خوانندگان هرگز به طور کامل با جزئیات فرم فیزیکی سارون آشنا نمیشن. البته این به این معنا نیست که اون هرگز بدن فیزیکی نداشته. این واقعیت که ایسیلدور انگشتی رو که حلقه یگانه رو داشت قطع کرد به اندازه کافی اثبات میکنه که سارون بیشکل نبوده. از این رو کم و بیش تایید شده که چشم سارون نشون داده شده تو فیلم‌ها چشم فیزیکی سارون تنها شکل اون نیست. شکل فیزیکی سارون تو سگانه به تصویر کشیده نشده، چون که ماجراهای نزدیک به پایان عصر سوم، زمانی که سرزمین میانه پس از شکست سارون تو آرامش موقتی قرار داشت اتفاق میافتاد. سارون به حلقه یگانه وابسته بود و بدن خودش رو از دست داد و همین نشون دادن تظاهرات جسمانی به شکل چشم یه تصمیم خلاقانه از سوی پیتر جکسون بود. اعتراف کامل به این که سارون خودش رو به عنوان یه چشم آتشی نشون داده خیلی پیچیده است، ولی این تنها چیزیه که اون میتونه تو وضعیت فعلی از خودش نشون بده. چندین بار تو فیلم به این موضوع اشاره شد که سارون نمیتونه هیچ گونه فرم فیزیکی حتی به صورت سایه ظاهر بشه، ولی برای نمایش وجود و بقای خودش از چشم استفاده شده. پس میشه گفت که سارون دقیقاً به یه چشم تبدیل نشده، بلکه این فقط یه اشاره نمادین به وجود اون با یکی از اشکالیه که میتونه داشته باشه. چشم سارون تو چندین مورد چه تو فیلم ها و چه تو کتاب ها متفاوت تفسیر شده، در حالی که این یه تصور غلطه که چشم در واقع خود سارونه، ولی نمیشه کاملا رد کرد که به عنوان نوعی برج مراقبت عمل میکنه. ولی میشه گفت نمادی از قدرت نگاه نافذ سارون توصیف شده و همینطور منبع تمام قدرت اون نیست، ولی به سادگی شکلیه که نماد وجود اون حتی بعد از ناپدید شدن شکل فیزیکی حساب میشه. گالوم تنها شخصیتی تو ارباب حلقه ها بود که سارون رو شخصا ملاقات کرد، چون اون دست سیاه و به عنوان 4 انگشت توصیف کرده بود که از زمانی که ایسیلدور یکی از اونا رو برید این حرف منطقی به نظر میرسه. پس از سقوط نومنور هزاران سال طول کشید تا سارون قدرتش رو به دست بیاره و دوباره به سرزمین میانه نفوذ کنه. پس چشم کم و بیش نشون دهنده قدرت و آسیب پذیری سارون بود، چون فقط میتونه ببینه و تاثیر بذاره تا اینکه کنترل یا مبارزه فیزیکی کنه. اون میتونست پادشاهان جادوگر و ارتش اورکا رو فرماندهی کنه، ولی نمیتونست چیزی جز وحشت برای کسی که به صورت تصادفی به نگاه اون برخورد میکرد ایجاد کنه. سارون هیچ توانایی مستقیمی نداره، ولی نگاه و حضورش به اندازه خود مرگ آزاردهنده است. این قضیه از برخورد فرودو با چشم سارون تو آینه گالادریل قابل درکه. اول به صورت تاریکی کامل برای اون ظاهر شد، ولی بعد از اون یه چشم تک که انرژی خودش رو تابش میکرد ظاهر شد و رشد کرد تا اینکه تمام آینه رو در بر گرفت. تو اون لحظه فرودو میتونست احساس کنه که چشم به اون نگاه میکنه
و اگه بیشتر به اون نگاه میکرد میتونست به ذهنش نفوذ کنه. پس این ثابت میکنه که چشم سارون نه تنها میتونه همه چیز رو تماشا کنه، بلکه بر افرادی که حلقه رو در اختیار دارن یا در نزدیکی حلقه یگانه هستن تاثیر میذاره. خیلی خوب، نظرتون چیه؟ نظرتون رو حتما درباره این ویدیو برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.